عمران خان نخست وزیر پیشین پاکستان این شب و روزها خواب آرام ندارد. او هر لحظه ممکن است خودش را پشت میله های زندان ببیند. اما آقای خان چه کرده و چه چیز در انتظار اوست و بازداشت احتمالی او پاکستان را به چه سمت و سوی خواهد برد؟ چه کسی بهتر از خود عمران خان نخست وزیر پاکستان میتونه به سوالای امروز ما پاسخ بده؟ آقای خان خیلی ممنون هستم از وقتتان. به نظر میرسه اوضاع در لاهور اسلام آباد خوب نیست. شما دیروز قدرتمندترین فرد پاکستان بودین، اما امروز وضعیت تغییر کرده. سوالتون چی هست؟ I didn't hear the question. سوال من این بود که وضعیت در اسلام آباد و لاهور از چه قرار است؟ شما دیروز قدرتمندترین فرد در پاکستان بودین، اما حالا وضعیت تغییر کرده. Yeah, I got it. Look, بله، سوالتون رو متوجه شدم. it depends what you mean by این powerful. دستگی داره به اینکه منظورتون از قدرتمند چی هست. اگر که شما رئیس بزرگترین حزب سیاسی پاکستان هستید، That everyone, حزبی all که the opinion همه polls در in the next election. بر اساس نظرسنجی ها انتخابات بعدی رو خواهد برد، قدرتتون رو شما از اونجا میگیرید، از عموم مردم میگیرید. I'm out of power. اکنون من از قدرت خارجم طبیعتاً، The only way و تنها راهی که در دموکراسی مجدد بتوانم قدرت به دست بیاورم از طریق انتخابات هست. بنابراین من میدونم انشالله هر موقع که انتخابات برگزار شود حزب من برنده و خواهد شد. برگزاری انتخابات خواهیم پرداخت آقای خان، اما اتهامات سنگین علیه شما وجود دارد، از جمله حیف و میل دارایی های عامه در پاکستان. شما چرا به دادگاه نمیرین که این اتهامات را یک بار و برای همیشه یکسره کنن؟ there are almost 100 cases against me. حدود 100 تا پرونده علیه من هست. پرونده هایی در ارتباط با کفرگویی، تروریسم، قتل، Sedition, حتی دسیسه. پرونده های بسیاری هست the assassination attempt on تا me, موقعی but که shot my legs. حتی Until then, I was ترور علیه من صورت گرفت و تیری به پای من خورد. من در تمامی جلسات دادگاه شرکت می‌کردم. به خاطر این 3 گلوله‌ای که در پای خودم دارم نتوانستم در دادگاه‌ها در طی 3 ماه و نیم گذشته شرکت کنم. از آن زمان به بعد فقط به غیر از یک جلسه دادگاه من در 3 جلسه دادگاه دیگر شرکت کردم. یک جلسه‌ای که نتونستم در 3 جلسه شرکت کردم، فقط در یک جلسه شرکت نکردم. در اون جلسه‌ای که شرکت نکردم به خاطر این بود که جان من در خطر بود. محلی که دادگاه قرار داشت جایی بود که من نمیتونستم در اونجا حضور پیدا کنم، چون که یک دام مرگ بود. هیچ کس نمیتونست تأمین بکنه اونجا رو و وکلا در اونجا کشته شده بودن، قضات در اونجا کشته شده بودن و من در همون جلسه وقتی که به محل ایمن منتقل شد شرکت کردم. پس بنابراین من در تمامی جلسات دادگاه ها شرکت کردم. پس شما و تمامی این پرونده ها در حقیقت ساختگی مشکلی که وجود داره در حقیقت تهدیدات امنیتی هست. دولت میگوید که جان من در خطر است و من میدونم که مردمی که من رو ابتداءً مورد هدف قرار دادند هنوز بیرون هستند و به همین خاطر جان من در خطر هست. مشکل تامین امنیت وجود داره ولی من مشکلی در شرکت دادگاه ندارم. جانتان در خطر است. چه ماهیت وجود داره این خطر؟ آیا TTP شما را تهدید میکنه؟ آیا اینتلیجنس ISI شما را تهدید میکنه؟ آیا گروه های مخالفتان شما را تهدید میکنه؟ کی شما را تهدید میکنه که بکشه؟ Well, there are. Well, first of all, you must ابتداً understand شما why they باید want me متوجه killed. بشید که چرا اونها میخوان من رو بکشن. وقتی که من از قدرت بیرون آمدم همه فکر میکردند که حزب من به پایان خواهد رسید و حداقل برای سالهای آینده
به It happens whenever parties are removed. پایین خواهد رفت. But instead, ولی به جای اینکه این اتفاق بیفته می‌بینیم که هرگز در تاریخ پاکستان یک حزبی به مانند حزب مال من از چنین محبوبیتی برخوردار نبود. از 37 انتخابات جانبی که در ماه‌های گذشته برگزار شده، حزب من تونسته در 30 تا از اونها برنده بشه. پس بنابراین تمامی نظرسنجی‌ها شاهد این امر هستند که هر موقع که انتخاباتی هست، حزب من برنده خواهد شد. پس کسانی که در قدرت هستند می‌ترسند. اونها تصور می‌کنند که اگر که مجدد من به قدرت برسم، اون کسانی که تلاش می‌کنند که من رو بکشن، من به اونها رو پاسخگو خواهم کرد و کسانی که می‌خوان من رو بکشن الان در قدرت هستند و به همین خاطر اونها سعی می‌کنند که مجدد من رو محاکمه کنند و به همین خاطر هم هست که من الان با این تهدیدات امنیتی مواجه هستم. بسیاری میگن آقای عمران خان که دلیل پیروزی شما در انتخابات پی در پی حمایت استابلیشمنت، ارتش پاکستان از شما بوده و به این خاطر شما برنده شدن در اون انتخابات‌های گذشته. اما حالا ظاهرا رابطه شما با ارتش و ژنرال‌ها به هم خورده. firstly, ابتداعاً in the 2018 در سال elections, 2018 وقتی که if انتخابات برگزار anything, شد، اگر I که had less seats because of من the establishment. کرسی های کمتری داشتم به But خاطر since I've been اون وضعیتی که outside بود، power, ولی با توجه the به اینکه من خارج establishment از is قدرت بودم، supporting the parties who are in اون power right now. جبهه So the حاکم 37 by-elections در which have قدرت بود taken و بنابراین اون place in 37 تا انتخابات Pakistan جانبی in که the در last 8 پاکستان در طی months, 8 ماه گذشته برگزار we have شده، won. ما در despite the همه اونها برنده establishment شدیم، در بیشتر اونها supporting the برنده current شدیم، علیرغم parties. اینکه And again, I حاکمیت repeat, out of حاضر 37 در elections, از we have حزب won حاکم 30. الان حمایت میکنه. ما از 37 تا انتخابات جانبی 30 تا از اونها رو بردیم. ما میخواین بگویی نیست که حالا اگر فردا انتخابات برگزار شود، شما میتونین حزب PPP، حزب آقای نواز شریف، MQM همه را یک بار شکست بتن. The 37 by-elections 37 تا انتخابات جانبی ما 30 تا از اونها رو برنده شدیم و در تمامی اونها همه احزاب سیاسی یک طرف بودن، من یک طرف بودم، ما یک طرف بودیم، معزالک بردیم، علیرغم اینکه حاکمیت هم از اونها حمایت میکرد. ولی به نظر میرسه این بار هدفی است که پیش از برگزاری انتخابات شما را به زندان ببرند. آیا درست است این قرائت که ما از جهان بیرون از پاکستان داریم؟ yes, they want to put me in بله، اونها prison. میخوان من رو به زندان بندازن، اما میترسن که حتی اگر که من به زندان برم، باز هم ممکنه که حزب من انتخابات رو ببره و به همین خاطر که میخوان اصلا منو بکشن. و روز شنبه وقتی که من به دادگاه رفتم، در واقع یک دام مرگ بود، یک برنامه‌ای برای کشتن من روز شنبه طراحی شده بود. جلسه بعدی دادگاه آقای عمران خان در 3 ماه مارچ است. اگر اوضاع به هم نریزه، میدانم دهها عضو حزب شما بازداشت شده، صدها عضو حزب شما زخمی شده. در 3 مارچ در اسلام آباد چه اتفاق خواهد افتاد؟ Look, there is a total violation of the نقض fundamental کامل rights. حقوق اساسی مردم پاکستان الان مشاهده می شود. در حال حاضر هیچ گونه قانونی حاکم نیست، قانون جنگله. مجدد باید بگم که مردم پاکستان 50 سال من رو میشناسند و میدونن که من هرگز قانون رو نشکستم. مردم پاکستان به من اعتماد دارند چون که من بزرگترین کسی هستم که برای این کشور پول جمع کردم. من بیمارستان ها رو برای افراد فقیر تأسیس کردم، 2 تا دانشگاه ایجاد کردم برای افراد فقیر. اکنون در حال ساخت یک بیمارستان دیگری برای مردم فقیر هستم و همه این پول ها رو از مردم خود کشور و کشورهای دیگه جمع کردم و به همین خاطر من بیشترین پول رو برای مردم جمع کردم. من هیچ قانونی رو نشکستم. اونها میدونند که این در حقیقت قربانی سازی سیاسی است و به همین خاطره که هزاران نفر رو میبینید که هر بار میان و من رو دور میکنن، احاطه میکنن وقتی که از خونم میرم بیرون تا جانم در خطر نباشه. متوجه هستم، اما آقای عمران خان مخالفان شما میگن که از وقتی که شما در قدرت بودین اقتصاد پاکستان بهبود نیافت، تورم بالا رفت، ارزش پول پاکستان کاهش یافت و یک هرج و مرج سیاسی هم وجود داره. پاسخ شما به منتقدانتان چیست؟ Well,
There is only one way to فقط find یک out. راه وجود داره که این رو All you بفهمیم. have to look تنها at کاری که باید the بکنیم اینه annual که ببینیم economic survey of Pakistan. تحقیقات سالیانه اقتصادی پاکستان چه میگوید. هر سال یک کتابی چاپ میشه در ارتباط با عملکرد اقتصادی پاکستان که بهش میگوییم تحقیق اقتصادی پاکستان و ماه می گذشته توسط دولت حاضر این کتاب به چاپ رسید. اگر که شما به این تحقیق نگاه بکنید میبینید که در 17 سال بهترین عملکرد اقتصادی دولت در دوره ما بوده است. ما بالاترین رشد رو داشتیم 6%، ما بالاترین صادرات رو داشتیم، بالاترین گردآوری مالیات رو داشتیم، بالاترین تولید رو داشته باشیم در 4 تا از حوزه‌های کشاورزی، چون که ما یک کشور کشاورزی هستیم، و بزرگترین صادرات آیتی رو داشتیم و همه اینها مستند شده در اون کتاب تحقیق اقتصادی پاکستان. پس چه کسی میگوید که عملکرد ما بد بوده؟ ولی از موقعی که ما خارج شدیم از حکومت کشور ما رفته پایین، اقتصاد ما خراب شده، روپیه اومده پایین، ارزش پول ملی حدود 300 روپیه رسیده به دلار، بسیار ارزشش کاهش پیدا کرده، صادرات رفته پایین، نرخ رشد کاهش پیدا کرده، میبینیم که بیکاری افزایش پیدا کرده. همه این امور مستند شده است و میبینیم که بالاترین تورم رو در تاریخ پاکستان میبینیم. پس بنابراین چه کسی میگوید که عملکرد ما بد بوده است؟ این علیرغم 2 سال بحث کرونا بوده و ما بهترین عملکرد رو در طی 17 سال اگر داشتیم. اجازه شما باشه و همکاران من هم اجازه بده گفتگو رو ادامه بدیم، چون چند سوال مهم دیگه هم مانده. یکی از بزرگترین سوال‌ها برای جهانیان از جمله ایرانی‌ها، افغان‌ها و مردم در جهان این است که چرا در پاکستان دولت همواره در نیمه راه ساقط میشه، دوره خود تکمیل نمیکنه. معنای این چی است؟ Well, look, you know, our democracy خب is still دموکراسی ما evolving. همچنان در حال تحوله. ما در طی 16 سال گذشته نیمی از زمان توسط دولت نظامی اداره شدیم و بقیه موارد هم توسط دولت‌های غیر نظامی. حزب من فقط برای 3.5 سال در قدرت بود و مشکلی که وجود داره این است که ما هنوز نتوانستیم یک توازنی رو ایجاد بکنیم بین روابط نظامی و غیر نظامی. بنابراین همچنان این فرایند دموکراسی در حال تحول هست و متاسفانه سیستم جاری که نخست وزیر مسئولیت رو داره دارای اون قدرت نیست، اختیارات لازم رو در اختیار نداره. اختیارات بیشتر در اختیار بخش نظامی هست. وقتی که اون توازن ایجاد شد فقط میتونه عمل کنه. اگر این توازن وجود نداشته باشه هیچ سیستم مدیریتی نمیتونه خوب عمل بکنه. اگر که شما اختیارات رو از مسئولیت جدا بکنید، مگر اینکه این هر دو در یک مکان باشند، شما حتی نمیتونید یک کارخانه رو اداره بکنید. پس به همین خاطر آقای عمران خان شما میگین امروز پاکستان در یک دوراهی خطرناک قرار گرفته. Yes, it is. بله همینطوره. این به خاطر اینه که اقتصاد ما در بدترین وضعیت در طول تاریخ هست و تنها راهی که وجود داره که ما میتونیم مجدد به روی پای خودمون بایستیم این هست که ابتداً انتخابات داشته باشیم. انتخابات موجب ثبات سیاسی خواهد شد. دولتی باید وجود داشته باشه که دارای مأموریت مردمی باشه، از طرف مردم اختیاراتش رو در اختیار گرفته باشه. باید بتونه تصمیمات سخت بگیره تا اینکه اقتصاد رو بازسازی بکنه، تصمیمات مهم اقتصادی بگیره و باید حاکمیت قانون رو برقرار بکنه. احترام برای حاکمیت قانون و عدالت خیلی مهمه. کشورهای غربی که بسیار سعادتمند هستند مثل سوئیس، کشورهای اسکاندیناوی و کشورهای دیگه غربی، انگلیس و آمریکا، علت توفیق اونها این هست که حاکمیت قانون دارند. حاکمیت قانون و شاخص حاکمیت قانون در اونها 80 تاست از 100. ما در کشورهای اسلامی زیر 20یم. تا وقتی که شما حاکمیت قانون نداشته باشید که نمیتونید سرمایه گذاری جمع کنید، سرمایه جذب کنید. افغانستان
تشکر. و پاکستان میبینید که مشکلات خودشون رو دارن. اگر که ما بتونیم اون ثبات لازم رو داشته باشیم، میتونیم از پاکستانی هایی که در خارج از کشور هستن سرمایه‌های زیادی رو جذب کنیم، ولی متاسفانه ما سیستم قضایی قوی نداریم که بیاد این قراردادها رو اجرا بکنه و به همین خاطر که کشور ما فقیره. بیاین یک گریز بزنیم به سفر شما به مسکو در فوریه 2022 و مداخله قدرت‌های خارجی در امور پاکستان. او سفر شما جنجال‌های زیادی برای شما وجود آورد. بعد از او سفر در اپریل 2022 پارلمان پاکستان به شما رأی عدم اعتماد داد. آیا در سرنوشتی که شما امروز دارین قدرت‌های خارجی دخیل هستند؟ ابتداعاً توجه داشته باشید که سفر من به مسکو امری نبود که من تصمیم گیرش باشم. تمامی افراد ذی مدخل در اون زمینه دخیل بودند. وقتی که نخست وزیری به کشور دیگری سفر میکنه، باید ببینید که اون روابط چگونه میتونه به کشور شما کمک بکنه. پس بنابراین تمامی ذی مدخلان از جمله بخش نظامی همه تصمیم گرفته بودند که باید این کار صورت بگیره و ما لازم بود که گندم ارزون از روسیه وارد بکنیم و به علاوه داشتیم که یک خط لوله ایجاد می‌کردیم، کمک احتیاج داشتیم و به این خاطر بود که در حقیقت برنامه‌ریزی شد برای این سفر. من روزی که فرود اومدم در مسکو نمیدونستم که به اوکراین حمله خواهد کرد که مسکو و مسئله‌ای که وجود داره این هست که این کشور من نبود که تصمیم این امر رو گرفته بوده، چون که در اون زمان در حقیقت یک اجماعی در پاکستان بود مبنی بر اینکه من باید برم. علت امر این بود که اون رئیس سابق ارتش قبلا هم توطئه کرده بود که دولت من رو خلع بکنه و او در اون زمان داشت نقش لازم رو بازی میکرد در واشنگتن و تلاش میکرد من رو به عنوان مخالف آمریکا معرفی بکنه، در حالی که من ملی‌گرا هستم. به نظر من ما باید روابط خوب با همه کشورها داشته باشیم، ولی سیاست خارجی باید برای منافع کشور و مردم خود آدم باشه و من اعتقاد ندارم به این امر که سیاست خارجی باید به نحوی باشه که ما باید تابع باشیم، کرامت خودمون رو به باد بدیم. نه، اینطور نباید باشه و به همین خاطر می‌بینید که در اون زمان اومدن به آمریکایی‌ها اینطوری معرفی کردن، گفتن که عمران خان ضد آمریکایی هاست و به همین خاطر بود که شما دیدید که یک کدشکنی از سوی آمریکایی‌ها صورت گرفت و آمریکایی‌ها یک پیامی رو به نماینده من فرستادن و گفتند که عمران خان باید به عنوان نخست وزیر کنار بشه و این شیوهی بود که امور اتفاق افتاد. سفر دیگه شما اشاره کنیم در نوامبر 2020 شما به کابل رفتن و در دیدار با اشرف غنی گفتن که من اطمینان میدهم که بیش از توقع شما افغان‌ها به افغانستان کمک خواهم کرد. بعدش طالبان آمد و افغانستان را تصرف کرد. مردم افغانستان میگه چاکن در چاست. من اعتقاد راسخ دارم که هر دولتی که در قدرت باشه در افغانستان پاکستانی‌ها باید با او کار کنند. مردم افغانستان باید تصمیم بگیرن البته چه دولتی باید داشته باشند. ما به عنوان پاکستان باید با همه دولت‌ها کار بکنیم چون که منافع ما در این هست. ما باید روابط خوب داشته باشیم با افغانستان چون که 2500 کیلومتر مرز داریم با افغانستان و من اعتقاد دارم که آینده کل این منطقه بستگی داره به روابط خوبی که با افغانستان وجود داشته باشه. حالا هر کسی که در قدرت باشه در افغانستان، نکته‌ای که من میخوام عرض بکنم اینه که ما باید باهاشون کار بکنیم، باید روابط خوبی با اونها داشته باشیم و به همین خاطر هم بود که من رفتم به کابل و با رئیس جمهور غنی صحبت کردم و مدتی بعد هم طالبان خب به قدرت رسید، خب دولت ما هم برکنار شد، خب ولی به هر حال ما باید روابط خوب رو حفظ بکنیم با دولت حاکم هر کی که هست. آخرین سوال آقای عمران خان، شما همیشه سعی کردن در جهت تحکیم روابط بین قدرت‌های منطقه مثل عربستان سعودی و جمهوری اسلامی ایران نقش بازی کنین. فکر میکنین تحول تازه که در پکن رقم خورد چقدر مهم است و چقدر پایدار است؟ من حداکثر تلاش خودم رو کردم که روابط رو بین ایران
و عربستان سعودی بهبود ببخشم. و در واقع من ابتداعا رفتم به دیدار شاهزاده محمد بن سلمان و از اونجا پیامی رو بردم به ایران و با رئیس جمهور ایران هم ملاقات کردم و همچنین با آیت الله خامنه ای دیدار کردم و من حداکثر تلاش خودم رو کردم که روابط اونها رو بهبود ببخشم، مشکلات بین دو کشور رو حل بکنم و من اعتقاد دارم که برای کل منطقه مهم هست که روابط صلح‌آمیزی بین دو کشور برقرار باشه و در یک لحظه از زمان اون روابط خیلی شدید بود، خیلی وخیم بود و من خیلی خوشحالم که بگویم که ایران به عنوان همسایه ما و عربستان سعودی به عنوان یکی از دوستان نزدیک ما که همیشه هم از دوستان نزدیک ما بوده تونستن یکم به هم نزدیک بشن و حالا هم خوشحالم که چین تونسته این دو کشور رو به هم دیگه نزدیک بکنه و نهایتا این منطقه خالی از هر گونه تنشی خواهد بود و آینده این منطقه توسعه خواهد بود و من اعتقاد دارم که ما باید خودمون رو توسعه ببخشیم. منابع انسانی و توسعه پیدا بکنه. ما باید از ثروت و خوشبختی بیشتری برخوردار باشیم. این منطقه همه چی برخورداره. ما باید دولت چین تشکر بکنیم که تونسته دو تا کشور مسلمان رو کنار یکدیگر بیاره و اونها رو آشتی بده. امیدوار هستم جلسه دادگاه بخیر بگذره در لندن یا در اسلام آباد خدمت شما باشم. Thank you. گفتگوی ویژه من هارون نجفی زاده با عمران خان نخست وزیر پیشین پاکستان بود که سعی میکنه از میان دست کم 100 پرونده اتهام سنگین خودش را به ساحل نجات برسانه. ادامه خبرها با همکارم طارق.